इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा من تلفنی با رومی حرف زدم. میدونی خالد، خیلی دختر قویه. اون مراقب همه خانوادش هست. انشاءالله که باباش زود خوب میشه. سمن داشتم فکر میکردم که یه سر بریم بیمارستان، ولی امروز درگیر کارای کارخونم. فردا میتونیم بریم، اما در این حال تو یه کاری بکن، بهشون زنگ بزن و بپرس به چیزی نیاز دارن یا نه. درسته، من خودم با حمزه حرف میزنم. من اصلا یه کاری میکنم، خودم میرم اونجا. اینطوری رومی رو هم میبینم و تازه تلاش میکنم بیارمش خونه تا بتونه استراحت کنه. فردا همگی با هم میریم بیمارستان. آره اینم خوبه، نظر بدی نیست. بعد از این همه تلاش توی وضعیتشون هیچ تغییری نیومد. حتی در واقع وضعیتش بحرانی ترم شده. کبدش کاملا از کار افتاده و الانم برای عمل هیچ شانسی نیست. اصلا ممکن نیست. یعنی میخواید بگید که شانس برگشتنشون کاملا صفره؟ مرگ و زندگی فقط دست خداونده. ما هر کاری که از دستمون برمی اومد و انجام دادیم. آقای دکتر، آیا بیمارستانی است که شانس درمونشون بیشتر باشه؟
اینا قرار بود 2 روز بعد بیان. زود برنگشتن؟ یه بار بهت گفتم حال بابای رومی اصلا خوب نیست. در ضمن این خیلی عجیبه. 2 تا خواهرها با هم ماه عسل رفتن. کی این کارو میکنه؟ به نظر تو این عجیب نیست؟ نه خیر. حنا چطور دختریه؟ اسم کتابو چی میخوای بذاری؟ کدوم کتاب؟ خب همون کتابی که برای نوشتنش داری این اطلاعاتو جمع میکنی دیگه. کتابی در کار نیست. همینجوری میپرسم، نمیخوای؟ خب نگو. تو دنیا خیلی چیزای جالبی هست که میتونی بفهمی. این حرفای احمقانه به دردت نمیخوره. راست میگی. الو حمزه، من دارم میام بیمارستان. اگه به چیزی نیاز داری به من بگو. باشه، اشکالی نداره. من میام رومی رو ببینم. درسته. پس من و خالد فردا با هم میایم. مامان رومی رو هم میتونیم اینطوری ببینیم. باشه پسرم. خداحافظ. تو خیلی قوی هستی. تو اگه شجاعت تو از دست بدی کی به من قدرت بده؟ من شجاعتشو ندارم که به شما و خودم دروغ بگم. اصلا به من دلداری الکی نده حمزه. همین الانم دروغای بعضی رو نمیتونم تحمل کنم. واقعیت رو الان فهمیدم. میخوای بری خونه و استراحت کنی؟ نه، نمیخوام برم خونه. تو از صبح هیچی نخوردی. اگه اینطوری ادامه بدی خودت مریض میشی. اون وقت چطوری از عمو مراقبت میکنی؟ حمزه لطفاً بهم اصرار نکن. من بدون بابام بیرون نمیرم. لطفاً.
تو نمیگفتم اگه گذشته من به آینده رومی ارتباطی نمی داشت. چرا خودتون اذیت میکنید؟ برید خونه. اون آدمی که توی آیسیوه منو پسر خودش میدونه. رومی منو مثل داداش بزرگش میدونه. اینقدر خودخواه نیستم که احترام نگه ندارم و برای گناه تو یکی دیگرم مجازات کنم. رومی و حمزه اینجان، واسه همین من تو رو اینجا تنها نمیذارم و نمیرم. حالا میمونی یا میری، تصمیم با خودته. منو ببرید خونه این مامانم. اون خونه تنهاست و من الان باید پیششون باشم. یه چیزی رو حواست باشه. بدون من تو به هیچ وجه بیمارستان نمیری. چه رومی باید باشه چه خاله، به من زنگ میزنی میام دنبالت. باشه. هانا دخترکم،
سلام علیکم. علیک سلام. هنا نیومد؟ مونده بیمارستان؟ نه، رسوندمش خونه که خاله تنها بود. میخوام برم استراحت کنم، فردا دوباره بیمارستان میرم. باشه، برو استراحت کن. فردا من و مامانتم باز میایم بیمارستان. الصلاة خير من النوم. خب خانوادت اینو میخوان که تو هرچه زودتر عروسی. خانواده نه، من میخوام که هرچه زودتر عروسی کنم. هر پسری خواستش همینه، اما بعد عروسی پشیمون میشه. چه حرف عجیبی میزنی داداش عزیز. شما میدونید هر کی تلاش کرده منو پشیمون کنه، من خودشو پشیمون کردم. اگه تو و خانواده‌ات مخالفتی نداشته باشین، میتونیم تو یه روز جشن عروسیمون رو برگزار بکنیم. من هیچ مخالفتی ندارم، اما شما از حنا بپرسید. راستی داداش عزیز، شما عاشق شدیم؟ آره، بعد عقدمون. و تو؟ قلبمو شکست، بهم خیانت کرد. در نهایت عشقم نیمه تموم. چطوره؟ نمیدونم، در واقع هرچی حنا انتخاب کنه منم قبول دارم. خواهر رومیساست دیگه. بیشتر از این کی میتونه سلیقه اونو بدونه؟ من میخوام که عروسم زیباترین و متفاوتترین عروس اون روز به نظر برسه. نظر شما چیه؟ هر جور خودتون دوست دارید. عالیه. راستش از لحاظ سنی 1-2 سال از شما بزرگترم، اما بر اساس مقام و نسبت شما بزرگید. چطور از این به بعد شما نه؟ بلکه تو بگی. حمزه ببخشید، اصلا نفهمیدم چطور خوابم برد. یه چند ساعتی برو خونه، خسته شدی؟ نه من خوبم، قهوه بخورم خوابم میپره. برو خونه، خیلی خسته شدی. چرا داری لج میکنی؟ تو هم لج میکنی. دارم میگم خوبم، تو رو اینجا تنها نمیذارم. ببین چند ساعت دیگه حنا و مامان میان، من تنها نمیمونم. تو برو هم استراحت کن که خستگی در بره و هم برگشتنی لباس منم بیار. ده شرط میرم. تو هر کاری داشتی به من زنگ میزنی. مگه غیر از تو دیگه کیو دارم؟ از مغازه چیزی برات بیارم؟ مطمئنی؟ پس میرم، میبینمت. باشه.
نامه امضا کنم که هیچ جا پنهون نمی کنم؟ فقط رفتیم یه دور با ماشین بزنیم. دروغ میگم، رفته بودیم پیش دکتر. فشار خونشون هم خیلی بالاست. بابا صدیقی واقعا شورشو در آوردید. آدم یه زنگ میزنه که حالم بد شده، مگه ما یه شهر دیگه رفته بودیم؟ اما نه خیر، شما اصلا به فکر ما نیستید مگه نه؟ زندگی برای شما مسخره بازیه. چرا چی شده؟ حال بیمار خوب نیست، نمیتونه نفس بکشه. بریم ببینیمش. ببخشید. بله؟ اون بیماری که تحت شماره 5 اون حالش خوبه؟ شما همینجا منتظر بمونید. لطفاً بهم بگید حالش. دکترها دارن معاینه‌شو میکنن. لطفاً همینجا منتظر بمونید. پسرم رومیسا نیومد؟ وضعیت باباش الان چطوره؟ دکترها کلا جوابش کردن. قبلا گفته بودن با عمل خوب میشه و درمان میشه. اما نمیدونم چرا هیچ اقدامی نکرده. اون پدر 2 دختر عزیزم غیرتش اجازه نداده که هزینه درمانش روی شونه های دختراش سنگینه کنه یا به شوهراشون فشار بیاد. جلوی اون 2 گزینه بود، یا به زندگی خودش فکر میکرد یا اینکه دختراش رو روانه خونه بخت میکرد. اما پسرم اون به عنوان یه پدر وظیفه‌شو انجام داد. درسته، اما رومیسام دختر خودشه. اونم لج کرده، عصبی شده و با مامانش خیلی دعوا کرد. فعلا درک کردن این موضوع براش سخته پسرم، چون پدر و مادر هیچ وقت نمیذارن مشکلاتشون بچه هاشون رو ناراحت کنه. اونا بعد از بچه دار شدن دیگه به خودشون فکر نمی کنن. از خوشحالی بچه هاشون خوشحال میشن و از غم بچه هاشون غمگین میشن و غم خودشون میدونن. از اینکه شنیدم بیماره ناراحت شدم. خب تو برو دست و صورتتو بشور، من میرم صابونه رو حاضر کنم. خیلی شرایط سختیه.
حرف بابا تو قبول کردم و باهاش همدست شدم. گناهکار بچه هم شدم. مامان شما فعلا به این چیزا فکر نکنید. فقط دعا کنید بابا حالش کاملا خوب بشه. چطور فکر نکنم؟ اون کینه‌ای که توی صدا و چشمای رومی بود و نمیتونم باهاش روبرو بشم. رومی حتما عصبانیه، اما اونم میدونه که شما به گفته بابا ازمون مخفی کردین. حالا میبینید به محض اینکه بابا خوب بشه رومی اول با اون دعوا میکنه، عصبانیتش از شما تموم میشه. بابا و رومی همیشه همینجوری بودن، خودتون میدونین که. خب بگذاریم، دیگه نگران نباشید. باشه، فقط دعا کنید که بابا کاملا خوب بشه و دوباره برگرده. انشالله. دخترم، تو بی خودی به عظیم زنگ زدی. خب دوتامون با تاکسی میرفتیم. مامان اون عظیم گفت که خودش منو میبره. خیلی متاسفم. پدرتون فوت
عظیم الان میرسه. منم بعد شما میام. باشه خیلی خوب. وقتی اومدی در رو درست ببند. باشه؟ چشم مامان. مامان شاید عظیم زنگ زده. حتما رسیده. صبر کنید با هم میریم. رومیه. گوشیو بردار، حتما چیزی لازم داره. من براش میبرم. الو. بابا صدیقی برنده شد. الو. ما رو تنها گذاشت و رفت. رومی چی میگه؟ مامان. هانا. بابا. इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ